بله بله، این روایت داره به حضرت رضا علیه السلام. همینجا چند روز قبلا من عرض کردم، یک کسی به حضرت رضا صلوات الله علیه عرض کرد ممکنه علامات نشه و حضرت ظهور کنن؟ حضرت رضا فرمودن بله. گفت ممکنه اصلا حضرت ظهور نکنن؟ حضرت رضا فرمودن نه. و حضرت رضا علیه السلام عرض کرد چیه فرقش؟ فرمودن علامات وعیده و ظهور حضرت وعده. خیر، وعده به خیره. علامات همش مشکلاته و خدای عزوجل خلف وعد نمی کنه، اما خلف وعید اگه بکنه این از فضل خداست. همونه، این هم جزشه. دو تا چیز از ساعه یعنی قیامت، اما از بعضی روایات استفاده میشه از ساعه یعنی ظهور حضرت، یعنی 2 تا ساعت هست. وقت از قرائن پیدا میشه که اشراط کدوم ساعته، یکی قیامت یا ظهور حضرت.